تا وقتی لک لک ها بیایند و بوی شکوفه های نارنج از شاخه سرریز شود. هر شب کنار پنجره می نشینم تا بیایی و برایم خط بنویسی. سرخ، آبی، سبز. کلمات را وقتی می نوشتی هر کدام اناری می شد و توی آسمان ابر و بادها چرخ می زد. وقتی خط می نوشتی پرستوها ردش را می گرفتند تا در گردباد مسیر کوچ را گم نکنند و من دلواپس دستهایت بودم که مبادا همراه آنها برود و دیگر بر نگردد. از حرفهایت سر در نیاوردم. میدانی که من زبان پرنده ها را نیاموختم و هر وقت خواستم آوازی بخوانم به لکنت افتادم. یادت هست بچه که بودیم قاصدک ها را هوا می دادیم تا سلام ما را به خدا برسانند؟ من هنوز بچه‌ام و قاصدک ها را هوا می دم تا گریه هایم را تازه کنی. همسفر قدیمی، من زیر سنگینی نگاه مردم خم شدم و زنبیلم مثل تابوت آرزوهایم خالی مانده است. تنم تشنه ماه است و حسرت را با دندان بر لبم گره کور میزنم. اما تا کی؟ آخر از آن وقت که تو رفته‌ای باجه تلفن پر از قرار ملاقات شده است. ناراحتت کردم نه؟ اما واقعیت دارد. نمیدانم چرا سهم من از تمام پنجره ها رویایی بود که با چمدانت به سفر رفت، از کفش‌هایت چرا غروب در جا کفشی باقی ماند. حرف‌های زیادی برای گفتن مانده، اما به سراغ هر واژه که میروم حقیر میشود و در جوی روزمرگی آینه تکرار خاطراتی میشود که مرا از تو میگیرد و تو را از من که چشمم از این چشمه ها و چشم ها آب نمیخورد. بهتر نیست شعرهایم را گریه کنم در مهتاب؟ ماه حتما خواهد دید و برایت گزارش محرمانه‌ای خواهد فرستاد. نگو که برمیگردی. من واژه بازگشت را از تقویم کلمات کندم و روی انتظار خط قرمزی کشیدم. من فقط پنجشنبه ها را باور میکنم چون آخرین روز خداست. حالا دیگر چه لک لک ها بیایند و چه نیایند، من به خطوط بینام و نشانت عادت کردم. نشستم روی تخت چوبی کنار حوض. عطر درختار نارنج پیچیده در حیاط، آبتنی هندوانه در حوض فیروزه‌ای، بوی نم کاهگل و صدای قلقل آب قلیان، حوض آبی و خواب ماهی‌های قرمز، قالی نقش ترنج و صدای گرامافون روسی که میخواند تنها ماندم، تنها رفتی. لچک‌های رنگی رقصان مادر بر روی بند، آرامش این روزها در کنار حضور خدا. بر تخت چوبی روی حوض دراز میکشم، مست بوی رزی سرخ. دهانم پر از طعم گس آسمان می شود. قار کلاغ‌ها را که شنیدم گفتم خوشخبر باشید. روزی که رفتی یادم نماند که پشت سرت آب باید ریخت تا زود برگردی.